همچو پروانه ز دور آن نار را نور دید و بست آن سو بار را. مثل پروانه میمونن که آتش رو میبینن و فکر میکنن نور است و بار خودشون رو میبندن، یعنی رحیل رو آغاز میکنن و به اون طرف میرن. چون بیامد سوخت پرش را گریخت، باز چون تفلان فتاد و ملح ریخت. میاد پرش میسوزه، دوباره فرار میکنه و مثل تفلان ملح ری. ملح در عربی یعنی نمک، منتها ملح ریختن کنایه از اشک ریختنه، برای اینکه اشک شوره. همچون تفلان ملح ریخت، یعنی میره و مثل بچه ها گریه میکنه، زاری میکنه. بار دیگر بر گمان و طمع سود، خیش زد بر آتش آن شمع زود. بعد دوباره این دفعه طمع او رو میبرد به طرف آتش. بار دیگر سوخت هم واپس بجست، باز کردش حرص دل ناسی و مست. ناسی یعنی فراموشکار. باز قدری میسوزه، دوباره برمیگرده، دوباره فراموش میکنه، دوباره از طمع به سوی آتش میره. آن زمان که سوختن وا میجهد، همچو هندو شمع را ده میدهد. عاقبت که عقلش میرسه و لابد حافظش کار میکنه و فرار میکنه از آتش و میفهمه که این نور نیست بلکه ناره، تازه اونجا بعد از این همه امتحان که تصادفاً و از بخت نیک از سوختن رهایی پیدا کرده، اون وقت ده میدهد، یعنی پس میزنه آتش رو و میگه عاقبت تو رو شناختم، تو سوزنده منی و تو من رو روشن نمی کنی که ای رخت، یعنی اینجوری ده میده به آتش، اینجوری او آتش رو پس میزنه، میگه ای رخت تابان چوش ماه شب فروز، وی به صحبت کاذب و مغرور سوز. باز از یادش رود توبه و انین، کوهن الرحمن و کیدل کاذبین. به آتش رو میکنه، میچهره تابانه مثل ماه شب افروز، ولی به صحبت یعنی در مقام مصاحبت کاذبی و مغرور سوز. کسانی که گول تو رو میخورن، مغرور یعنی فریفته و گول خورده، گول تو رو میخورن اونها رو میسوزانی و نابود میکنی. ولی باز از یادش رود توبه و انین، حتی همین هم دوباره یادش میره و اوهن الرحمن و کیدل کاذبین، خداوند کید کاذبین رو سست میکند. این تعبیریست که مولانا از قرآن اخذ کرده و حالا بعدن هم دربارش سخنانی میگوید. اینجا یک نکته رو من خدمت شما عرض کنم، کسی که ظاهرا مربوط میشود ولی باطنا نه، و او این که به لحاظ تکاملی یه سوال مشکلی است. این رو بیولوژیستا و تکاملیون هم مطرح کردن که چون میدونید اون چه که در طول تکامل رخ میدهد همه در جهت ابقا است، یعنی اساساً برای این استش که یک جمعیتی، یک نسلی از جانوران، از آدمیان، حشرات، حیوانات، چرخ‌های اینها باقی بمونند. حالا چرا این صفت در پروانه‌ها پیدا شده که در هلاک خود می‌کشه؟ این خیلی غیر تکاملی است و خیلی غیر ابقایی است. برای این کوشیدن که توضیحاتی پیدا بکنن، من فقط اینجا عرض کردم که اونایی که مشتاقاً میتونن مراجعه کنن و ببینن که توضیح این پدیده‌ای که آشکارا ضد ابقایی است، یعنی اون سروایوال آف دی فیتست رو با خودش نداره و به بقای اسلحه منتهی نمی شود، چرا این چنین است. و جوابهایی هم دادن که می توانید در آثار متفکران پیدا کنید. خب Thank you.